درد از ازاران درد قصه واقعی زندگی نویسنده فریبا چرخی شنونده های عزیز کانال فریبا چرخی میدیا در این برنامه داستان درد از هزاران درد را برایتان میخوانم. قبل از اینکه به اصل داستان بپردازم فراموش نکنید که کانال فریبا چرخی میدیا را سابسکرایب کنید و هم علامه زنگک را نیز فشار بدهید. اگر خواستید داستانی را جهت خوانش با من شریک کنید، از طریق فیسبوک و اینستاگرام فریبا چرخی میدیا و یا ایمیل آدرس fcmedia@gmail.com با من و تماس شوید. آغاز داستان درد از هزاران درد قسمت دوم. صدف جریان را به صمیم بازگو کرد که پدرش خواسته تا تصمیم خود را در قبال یکی از خواستگارانی که از اقارب نزدیکشان هم بود ابراز کند. صمیم به صدف خاطر جمعی داد که به زودترین فرصت ممکن با مادرش در این مورد حرف می زند و وی را به خواستگاری می فرستد. صدف خوشحال بود که به عشق 3 ساله اش که در دلش و در جمع دوستان هر دو جانب خیلی بزرگ و معروف شده بود به زودی میرسد. صمیم جریان را با مادرش در میان گذاشت. مادر صمیم که اصلا از شنیدن حرفهای صمیم خوشحال نشده بود و صمیم گفت که برای تصمیم ازدواجش هنوز خیلی زود است، چون او می خواهد صمیم را برای تحصیلات عالی به خارج از کشور بفرستد. ولی صمیم با مادر وعده کرد که در صورت ازدواج هم تحصیلاتش را قسمی که مادرش می خواهد ادامه دهد. صمیم به هر شکل ممکن که می توانست تلاش کرد تا مادرش را برای رفتن به خواستگاری رضا کند. مادر که در یکی از پست‌های بلند دولتی مشغول وظیفه بود و ظاهراً به خاطر حمایت حقوق زنان نیز کار می‌کرد، راضی شد که به خواستگاری برود. برای این موضوع اولین روز جمعه را اختصاص داد. خواهران و یکی دو دوست نزدیک خود را هم برای همراهی خود دعوت کرد. صمیم به صدف اطلاع داد که روز جمعه مادرش به خواستگاریش می آید. صدف که خیلی خوشحال بود موضوع را با مادرش در جریان گذاشت و خانواده صدف خوشحال بودند، چون دخترشان را کس خواستگاری می کرد که دوستش دارد و عاشقش هم است. خب روز جمعه فرا رسید و صدف با خانواده اش همچنان چشم برا بودند که خواستگارها تشریف آوردند. ساعت نشستند و مادر صمیم خوش به نظر می رسید، اما نه چندان زیاد. و بعد از 1 ساعت بدون کدام حرف برخواستند و خداحافظی کردند و رفتند. فامیل و خود صدف متعجب شدند که این چه شکل آمدن و رفتن بود. به هر حال وقتی از خانه صدف بیرون شدند، مادر صمیم گفت که این کار شدنی نیست و من هرگز نمیتونم که با اینها خویشی کنم. خواهران و دوستانش پرسیدند که چرا؟ از نظر ما که مردم خوبی هستند و دختر هم خوب و زیباست، در ضمن با صمیم جان هم به هم می آین. ولی مادر صمیم گفت نه، برای من این همه مهم نیست و این خویشی شدنی نیست. همراهانش تعجب کردند که چرا این تصمیم را گرفت. وقتی خانه رسیدند صمیم بی صبرانه انتظار داشت تا بفهمد که چه گفتند و چه شنیدند، اما مادر آن را در 1 جمله خلاصه کرد و گفت صمیم از این مفکوره بگذر،
این معامله شدنی نیست. صمیم که سخت متعجب شده بود پرسید: چرا مادر جان؟ آیا حرف بدی گفتند و یا چیز زیاد تقاضا کردند؟ چی گپ شد؟ مادر گفت: نه، لازم نیست که چیزی بگویند، من نمیخواهم و این هم نمیشود، بس همین. تو هم تماسهایت را با این دختر قطع میکنی و من به زودترین فرصت تو را به خارج از کشور میفرستم. دیگر نمیخواهم از این موضوع حرف زده شود و یا من بشنوم. صمیم که سخت ناراحت و متعجب شده بود، خواست جریان را یک بار از زبان صدف هم بشنود که آنجا چه پیش آمد که مادرش چنین فیصله کرد. به صدف پیام گذاشت که میخواهد حرف بزند. صدف نوشت: اتفاقا من هم میخواهم حرف بزنم. صمیم زنگ زد و پرسید که چه پیش آمده؟ صدف گفت: ما همه خانواده نیز عالم سوال داریم که این چه شکل خواستگاری آمدن بود. یک ساعت نشستند و نگاه کردند و رفتند. نه عرفی، نه صحبت از خواستگاری و یا هم هدف آمدنشان. هیچ پرسشی و هیچ جوابی صورت نگرفت. همه ما حیران ماندیم. صمیم که بیشتر از قبل حیران شده بود به فکر فرو رفت. صدف پرسید: خوب مادرت وقتی خانه آمد چه گفت که چه تصمیم دارد؟ صمیم گفت: نمیتونم، نمیتونم. حالا میپرسم و دوباره برات زنگ میزنم. صمیم وقتی دوباره نزد مادر رفت که بپرسد، مادر قبل از پرسش شروع کرده بود به حرف زدن. ما چطور میتونم با خانواده خیشی کنم که همه با هم پشتو صحبت میکنند؟ نماز دست بسته میخوانند. آنقدر متعصب هستند که حتی یک کلمه هم دری صحبت نمیکنند. بین هم یک سر پشتو گپ میزنند. خلاصه این که ما هزاره، آنها پشتو، ما شیعه، آنها سنی، اصلا امکان ندارد. صمیم که از شنیدن حرفهای مادر به کلی شوک دیده بود، مانند یک آدم برفی یخ زده ایستاده و معصومانه نگاه میکرد که این حرفها از کجا آمد؟ قبلا مادرش هیچ وقت چنین حرفها را نگفته بود. بعد از مدت سکوت را شکست و فریاد زد: مادر، این چه حرفهایی است که میگویی؟ این حرفها را به عشق و علاقه که ما با هم داریم چه؟ مادر، خودت یک زن باسواد، تعلیم یافته و زنی که به خاطر حمایت از حقوق زنان تعهد داری کار میکنی. اصلا از تو این توقع رو نداشتم که چنین حرفهای مزخرف و پیش پا افتاده بزنی. میخواهم برایت بگویم که این حرفها برای من هیچ مفهومی ندارد و هرگز مانعی برای رسیدن من و صدف نخواهد شد. اگر لازم باشد به خاطر این دید و ارزش تو، بدون گرفتن رضایتت، با صدف ازدواج میکنم. این هم فیصله من، مادر. مادر از شنیدن حرفهای صمیم سخت عصبانی شد. صمیم به صدف زنگ زد و گفت که به خانوادهش خاطر جمعی بدهد که به تصمیم ما استاده هستیم و به زودترین فرصت ممکن برای گرفتن شیرنی و پیش بردن باقی مراسم آماده میشویم. صدف هم موضوع را به مادرش گفت، ولی مادر صمیم همچنان ناراضی بود. صمیم از بزرگان فامیل کمک خواست تا مادرش را راضی کند. در غیر صورت بدون رضایت مادر ازدواج خواهد کرد. مادر با وساطت بزرگان پذیرفت و بالاخره روز عروسی فرا رسید. صدف و صمیم یک زندگی جدید را آغاز کردند. هر دو خیال بافی های زیبای برای آینده و زندگیشان داشتند، ولی بی خبر از این که زندگی چه بازی های با آنها انجام می دهد. صدف هم بعد از ازدواج در مرجع کار مادر صمیم من حیث کارمند شامل شد. صدف بعد از گذشت چند ماه حامله شد و هر دو بی صبرانه انتظار داشتند تا با به دنیا آمدن کودک زندگیشان را رنگ جدید و زیباتری
بدهند. صدف همواره با انتقادات مادر شوهر و برخوردهای نادرست و الفاظ زشتی چون اوغان غول و این چونین حرفها یه تحقیرآمیز مواجه می شد و ناراحتی می کشید. اما چون صمیم را دوست داشت از نهایت بردباری کار می گرفت و ادامه می داد. مادر صمیم هرگز با خانواده صدف برخورد خوب نداشت و آنها را بد می دید. تا اینکه یک روز وقتی از دفتر آمد صدا زد که صمیم و صدف کجا هستید؟ بیایید با شما حرف دارم. هر دو آمدند و مادر رو به صمیم کرد و گفت تو به من یک وعده کرده بودی که بعد از ازدواج هم بی خیال تحصیل خود نمی شوم. درست است؟ صمیم: بله مادر جان، من در شروع سال حتما به ادامه تحصیلم می پردازم. مادر گفت نخیر، وعده ما تحصیل خارج از کشور بود و من برایت یک بورسیه تحصیلی گرفتم و آن هم با یک عالم زحمت و واسطه. جواب رد نمی خواهم بشنوم. صمیم و صدف به طرف هم دیگر نگاه کردند. صمیم گفت مادر، من تازه دارم پدر می شوم و تا دو ماه دیگر مسئولیتم در قبال زن و فرزندم بیشتر می شود. صدف: نی صمیم جان، مادرت حق داره. تو برو تحصیل کن و ما منتظرت می مانیم. این که زیاد مشکل نیست. رخصتی ها را می آیی. حرف چند سالت می گذرد و مادرت حق به جانب است. نباید آیندهت را خراب کنی. مادرت و خانواده های هر دوی ما اینجا هستند. این شانس خوبی است که بتونی تحصیل کنی و دوباره برگردی. مادر صمیم: تو با مسئولیت فکر نکن. من که راضی نبودم تو اینقدر زود ازدواج کنی. دلیلش همین بود. ولی حالا این شانس را نباید از دست بدهی. صمیم را راضی کردند. ظرف یک ماه برای تحصیل روانه خارج از کشور شد. بعد چندی از رفتنش دخترکش به دنیا آمد. دختری که از شروع باز کردن چشمانش به دو اسم صدا زده می شد. هیلی و زهرا. هیلی برای مادر و خانواده مادرش و زهرا برای مادر کلان پدریش. زندگی تلخ صدف تازه شروع شد. خوشو برخوردش 180 درجه تغییر کرد. یعنی بد شد. اصلا یک کلمه حرف خوب با صدف نمی زد. جز کنایه، فحش و تحقیر. هر لحظه برا خشمی آورد که من تو را نخواستم و به زودترین فرصت تو را از زندگی پسرم و نواسه ام مثل سگ دور میکنم. هر روز در مورد صدف و خانوادهش از طریق تلفن حرفهای نادرست به صمیم بیان میکرد و حتی بعض تهمتهای بد به صدف نسبت میداد که گویا با کسی در تلفن حرف میزند. پیام های بی وقت برایش می آید. به بهانه کودکستان رفتن از دفتر برای ساعت ها گم می شود و همچون تهمت های بد بیشتر از این. ولی برای صدف این درد زیاد بود و هر روز ناراحت تر می شد. اما برای صمیم قابل قبول نبود چون به عشق خود باور داشت. تا اینکه زن نابکار یک روز زندگی صدف را به جهنم مبدل کرد. چند نفر را در بدل پول اجیر کرد که در اول صبح در دفتر کارش داخل شده و به صدف دست بزنند و یکی از ایشان جریان را فیلم برداری کند. در عین حال چند نفر دستوری دیگر همزمان داخل دفتر شوند و صدف را در حالت بد بیابند. بدبختانه به این پلان کثیفش موفق شد. با فرستادن این ویدیو صدف را در چشم صمیم و کارمندان ساحه کار بدنام ساخت. بعد خودش دست به کار شد و در غیاب صمیم دخترش را از صدف گرفت و خانم صمیم را به خانه پدریش فرستاد. برای جدایی میان صمیم و صدف از هر حیله و نیرنگ استفاده کرد. صمیم را راضی ساخت تا طلاق صدف را بدهد و دخترش را از او بگیرد. این کار را کرد. صدف که از نهایت ناراحتی و گریه دید هر دو چشمانش را از دست داده است، در خانه پدر خود زندگی می کند. دخترش نزد مادر بزرگ شده
و 10 ساله است و هر لحظه با شدیدترین الفاظشون دختر افغان غول، دختر کور، دختر فاحشه و دختر بدتر از اینها یاد می شود. بدبختی بزرگ این که این کودک در همین خشونت بزرگ نزد مادر بزرگش عمر می گذراند و یک طفل خشن بار آمده است. سمیم که بعدها از کردارهای نادرست مادرش فهمید، از شدت عذاب وجدان دیگر به کشور باز نگشت. این بود درد از هزاران درد در کشورم. برای تماشای برنامه‌های زیبا و متنوع چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و همچنان برای تماشای برنامه‌های جدید علامه زنگک را نیز فشار دهید.